نام راکیه رسولی است، از افغانستان هستم. امروز به خاطر احتجاج آمدیم، به خاطر خانمای افغانستان. خانمای افغانستان امروز نمیتوانند پانتون برن، نمیتوانند مکتب برن. به خاطر ما به خاطر احتجاج امروز آمدیم، چون باید مکتب و پانتون برای خانمای افغانستان باز شود. همه خانم‌های دیگه جهان حق دارن پانتون برن، صرف خانم‌های افغانستان. من از طالبای خواهش دارم که بگذارن خانم‌ها برن و مکتب برن، تحصیل کنن و بتونن مثل خانم‌های دیگه کشور فعالیت انجام بدن در کشور خود. در یک کشوری که خانم‌ها حق نداشته باشن، حق تحصیل نداشته باشن، حق رفتن به دفاتر را نداشته باشد، او کشور چه کشوری خواهد بود؟ خودتان فکر کنید. و من را آرزومند هستم که طالبان تصمیم خود دوباره تغییر بدن و بتونن که مردم دخترای افغانستان و زنای افغانستان بتونن دوباره به مکتب و پانتون بروند.